ایره مفروشی؟ برایش هم میفروشیم. چرا؟ پیسش هم میتون برد دیگه. صحیح است؟ اما ایلاش میکنیم. صحیح است؟ سلام، خوب هستی کاکا جان؟ از اینجا یک دقیقه کسو بانم ببخشید دیگه. چه خوب مقبول هم هست. اینجا بشینم دیگه. باش صحیح باش، کیره دور نکنم از خود. این چی هست؟ گل سر؟ ها، یک لیسر هستم اینجا. چی میکنی اینجا جگک؟ چی کنیم؟ یک دیگ میمونیم، یک ساعتیری میکنیم خطیش اینجا. ساعتیری؟ مثلا چی ساعتیری؟ اینه بازی میکنه طرف سایل کنه میشینیم یک. چطور است وضعیت کاربار زندگی؟ شکر از مقصد خوب از میشه. یک روز تیرگری میشه، روز 100 روپیه 50 روپیه میشه. 150 با چند نفر هستین فامیل؟ فامیل 5 هستیم. 5 نفر؟ مشکل تان حل میشه؟ خب میشه دیگه. چیکار کنیم که نشه چیکار کنیم دیگه. هر چیزی از طریق الله است دیگه. اقتصاد ضعیف است دیگه. ایگه که اعلان نمیکنی؟ ایره مفروشی؟ برایش هم میفروشیم. چرا؟ چند مفروشی؟ یک 300 روپیه. 300؟ خب خیمه ایره 300 خریدم. صحیح است. صحیح است؟ صحیح است. پیسش هم میتون برد دیگه. صحیح است؟ اما ایلاش میکنیم. صحیح است؟ بیا که ایلا کنیم. بیا خیلی اینجا ایلاش کنیم. یه بگی در دسته دروازه نیست دیگه. کش کنم واز میشه. به نظر موجه جایش بهتر است. شایدن دیگه. شایدن؟ نه شایدن نه دیگه. صحیح و دقیق. خب بیا حالی قفاز شبیگی دیگه دیگه چیز نندازی. خب دیگه روز ببینیم که بیادرش انداختی. نه انشالله دیگه. آفرین. خب حالا ما بگی گفتی قیمت 300 است نه؟ یک تا، دو تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا. 6 تا 500 چند میشه؟ 3000. ما 10 برابر زیادتر از 10 برابر فکر میکنم. نباشه دیگه. بازم حساب کنین. دوستا زنده باشین. 2 3 3000 میشه. موفق باشی. ومن سار بالصدق فيها انتصر دين الله حتى يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر.